سلام رفقا، مستر سیگنال هستم. به چنل یوتیوب من خیلی خوش اومدید. همونجور که میدونید این ویدیو مربوط به دوره EST هست و تو این دوره من راجع به نقطه ورود، نقطه خروج و استاپلاس میخوام بهتون 16 تا تکنیک یاد بدم و تک تک این تکنیک ها کاربردی خودم استفاده میکنم و به شدت بهتون کمک میکنه. این ویدیو در مورد نقطه زنی با MA. همراه من باشید، این جلسه فوق العاده است. بچه‌ها تو این جلسه میخوام راجع به MA صحبت کنم. همونجور که میدونید روی چارتم از قسمت اندیکاتورها، حالا من داخل فیوریتم هست، اینجا ستارش روشنه. مووینگ اوریج سیمپل الان این گزینه است. قبلا این سیمپلش رو اصلا نداشت، فقط همین مووینگ اوریج بود. MA رو تایپ کنید براتون میاد و میتونید مووینگ اوریج رو به چارتتون اضافه کنید. یه خطه. حالا رو چارت من بهتون نشون میدم، مال من رنگش سفیده. قبل اینکه بریم رو چارت و کندلا و اونجا بهتون مووینگ اوریج رو نشون بدم، میخوام بهتون توضیح بدم که چطوری ما باید از این مووینگ اوریج استفاده کنیم، از چه عددی باید استفاده کنیم، چه تنظیماتی باید استفاده کنیم و من چطوری استفاده میکنم. ممکنه افراد مختلف به شکل‌های مختلف با دید متفاوت ازش استفاده کنم، اما اینکه من چجوری استفاده میکنم چیزی که میخوایم راجع بهش صحبت کنیم. نکته مهمی که هست اینه که من الان اینجا براتون 4 تا حالت رو مشخص کردم. 1 2 3 و 4می هم اینجا براتون گذاشتم. از این 4 تا حالت 3 تا حالتش رو ما ببینیم معامله میکنیم، براش برنامه داریم و یه دونه از حالت‌ها رو ما معامله نمی‌کنیم. همون جور که میدونید یکی از مهمترین کارها برای فعالیت تو بازار اینه که ما بدونیم کی ترید نکنیم. این علامت رو اگر ما دیدیم ترید نمی کنیم. حداقل با این تکنیک، با این ابزار، با این چیزی که دستمون هست الان ترید نمی کنیم. تو این حالت ما ترید نمی کنیم. حالت شماره 1: زمانی که بازار تریدینگ رنجمون رو داریم مشخصه و مووینگ اوریج ما وسط کندلاست، یعنی تجمع کندل که داریم بالا پایین رو داره میزنه، مووینگ اوریجمون تقریبا وسط کندلاست. سقف و کفمونه که مشخص کنیم وسط باکسمونه، وسط تریدینگ رنجه. تو این حالت ما کاری به مووینگ اوریج نداریم. اگر استراتژی دیگه، تکنیک دیگه داریم، با اون تکنیک ها معامله میکنیم. ولی مووینگ اوریج وقتی تو این حالت قرار میگیره با خود مووینگ اوریج MA، اینجا ما تریدی انجام نمیدیم. این حالت اولمون. اما حالت دوممون به این صورت تریدینگ رنج رو داریم، سقف و کفمون مشخصه، اما MA ما، مووینگ اوریج ما، حالا بستگی داره روند نزولی بوده یا صعودی، از پایین به بالا رفتیم، از بالا به پایین اومدیم. MA مون بالا یا پایین باکسمون باشه، بالاتر یا پایینتر از تریدینگ رنجمون باشه، اون سقف و کفه بالاتر یا پایین ترش باشه. برای این حالت ما سناریوی معامله داریم، از این ابزار استفاده میکنیم و میتونیم یه کارهای انجام بدیم با توجه به استراتژیمون. این نکته رو من دوباره تاکید میکنم، داخل ویدیو مقدماتی هم اعلام کرده بودم، ما تکنیک یاد میگیریم داخل این دوره. این به تنهایی قرار نیست کار خیلی عجیب غریبی انجام بده. ما این تکنیک ها رو، این یه دونشه، تکنیک ها رو استفاده میکنیم داخل استراتژی شخصی خودمون و باعث میشه اون استراتژی قوی تر بشه. نقطه ورودش، استاپش، هر چیزی. این کلیپ در مورد نقطه وروده، نقطه زنی با MA. نقطه ورود بهتری به ما میده، نقطه ورودمون رو قوی تر میکنه، بهتر میتونیم نقطه ورود پیدا کنیم. اصلا ذهنمون برای نقطه ورود میتونه تغییر کنه، یه جور دیگه ای ببینیم. پس این ویدیو در رابطه با اینه و به تنهایی خاصیتی نداره. من اینو تاکید میکنم بهتون، باید بذاریدش داخل استراتژی. بریم ببینیم حالت دوم چیه. حالت دوم همونطور که گفتم بالا یا زیر کفمون، یعنی یا بالای سقف یا زیر کف تریدینگ رنج باید قرار بگیره و دقیقا مثل همون حمایت مقاومت ما، وقتی بالاتر از کندل ماست و کندل رو از پایین به سمت بالا میره کار مقاومتی انجام میده و وقتی کفه کار حمایتی انجام میده. میتونیم بذاریم بیاد بازار بهش برخورد کنه، کندل بهش برخورد کنه، برخورد کندل به مووینگ اوریج رو ببینیم. اگر شادو انداخت
کلوزش زیر یا بالای مووینگ اوریج بود، یعنی ردش نکرد، ام ای رو رد نکرد. میتونه نشونه باشه که این کار مقاومتی و حمایتیش رو خیلی خوب انجام داده و از اونجا با استراتژی که داریم، با سناریویی که داریم وارد معامله بشیم و حالا اون تریدینگ رنج رو ترید کنیم یا اگر تحلیل دیگه داریم اتفاق دیگه میخواد بیفته، پس اینجا این شکلی ازش استفاده میکنیم. کار حمایتی مقاومتی رو برای ما به خوبی میتونه انجام بده. و اما حالت سوم که خیلی هم اتفاق میفته، یعنی البته تو بازار همین حالت ها رو داریم که میگم خیلی اتفاق میفته، یعنی به چشم خیلی واضح دیدین تریدینگ رنجمون با یه حرکت اسپایک، با یه کندل قوی، با یه فشار شکسته میشه. حالت سومی که دارید میبینید، حالا این حالت نزولی بوده، تریدینگ رنجمون به سمت پایین شکسته و ام ای مون اینجا اومده بالا. اینو اگر کندل ها رو در نظر بگیریم، اینجا ام ای بالای کندل هامون قرار گرفته. وقتی این اتفاق میفته یه گپی، یه فاصله بین کندل ها و مووینگ اوریج ایجاد میشه. اولین برخورد، اولین حرکتی که کندلا خودشون رو میرسونن به مووینگ اوریج، اونجا جاییه که ما میتونیم شکار کنیم، جاییه که ما میتونیم معامله داشته باشیم، نقطه زنی داشته باشیم. من نقطه زنی رو میگم، ولی حقیقت داستان اینه که زیاد اون خود اون نقطه زنیه اهمیت برای ما نداره. اینکه نقطه ورود مناسبی داشته باشیم، جای درست وارد بشیم که استاپ معقول بذاریم، واقعا اهمیت داره و این یکی از چیزهایی که به ما کمک میکنه که نقطه ورودمون تا جایی که میشه دقیق و مناسب قرار بدیم. پس اولین برگشتی که به سمت مووینگ اوریجمون میره بعد از شکست تریدینگ رنجمون، میتونه نقطه مهمی باشه برای معامله کردن که اینجا هم دارید میبینین چیزی که براتون کشیدم، نمونهش رو زیاد داریم داخل بازار. حالا روی کندلا و چارت هم داخل لایو بازار بهتون نشون میدم، هم لایو هم گذشته بازار بهتون نشون میدم که چه اتفاقی میتونه براش بیفته. و دیکر رو داشته باشید که بهتون گفتم با حرکت قوی شکسته بشه. سقف و کفی که داریم، تریدینگ رنجی که داریم، با یک کندل ماریبوزو، با یک فشار زیاد، با یک حرکت خیلی قوی شکسته بشه، گپ میندازه، فاصله میندازه. حالا این گپ یه وقتایی هست کندل خیلی سریع خودشو به مووینگ اوریج نزدیک میکنه و میرسونه و برخورد میکنه، ما وارد معامله میشیم با استراتژی که داریم. یه وقتایی هست اینقدر در جا میزنه، حرکت‌های ضعیف، نوسانش کمه، حرکتش کمه که مووینگ اوریج میاد نزدیک کندل های ما میشه، یعنی اینجوری حرکت میکنه. این حالت هم داریم، حواستون باشه، یعنی این دوتا حالت اتفاق میفته. یه جا با سرعت کندلمون به سمت مووینگ اوریج میره، یه جا کندل ها یه جا گیر میکنن، حرکت هاشون خیلی زیاد نیست، فشردگی ایجاد میکنه و مووینگ اوریج میاد بهش میرسه. دوباره این خودش نقطه‌ایه که ما تصمیم میگیریم و میتونیم وارد معامله بشیم، میتونیم به ما معامله خوبی بده، نقطه ورود خوبی بده. پس اینم شد حالت سوم ما. و اما حالت چهارم، یک روند داریم. حالت چهارم مال زمانیه که ما کانال داریم، روند داریم، بازار داره سقف و کف کوتاه‌تر میزنه، بازار تو حالت نزولی یا صعودیه، داریم اون سقف و کف ها رو میبینیم، پله‌ای بودن بازار رو داریم میبینیم، کانال رو داریم میبینیم. این یکی از ساده ترین حالتاییه که خیلی ها هم باش ترید میکنن، یعنی جزء استراتژی خیلی هست. تو اینجا چه اتفاقی میفته؟ سقف و کف هایی که اینجا براتون مثال نزولی زدم، سقف و کف های پایینتر زده که شیب نزولی رو داریم به خوبی میبینیم. مووینگ اوریج ما، ام ای ما بالای سر این قله ها رو میبینید، بالای قله ها شروع میکنه حرکت کردن. چه اتفاقی میفته که بالای قله ها حرکت میکنه؟ کندل ها و قیمت هر بار میاد بالا برخورد میکنه به مووینگ اوریج و دوباره میاد پایین تر، نمیذاره سقف های بالاتر برای ما تشکیل بده، اونجا استوب میکنه. چه زمانی ممکنه مثلا یه دونه از سقف‌ها بالاتر باشه؟ همون گپی بود که بهتون گفتم اتفاق میفته. اینجا هم یه وقتایی ما گپ داریم،
فاصله میفته. یعنی یک کندل خیلی قوی یا 2 تا کندل خیلی قوی داریم که فاصله MA با کندل خیلی زیاد میشه. اینجا دوباره اون حالت پیش میاد، یا گیر میکنه MA میاد به سمتش، یا کندل خیلی پرقدرت میره به سمت MA. یه وقتایی هست میاد ازش عبور میکنه، اما این عبور کردنه به راحتی نیست. یعنی میاد به MA برخورد میکنه، شادو میندازه، یا اون قسمتی که MA است خیلی گیر میکنه، نمیتونه به خوبی ردش کنه. اینجاها ممکنه یک کندل 2 کندل ولی ضعیف، نه کندل قوی، کندل ضعیف ببینیم که از MA مون رد میشه، اما اون روند رو حفظ میکنه، اون سقف و کفا رو باز هم حفظ میکنه، سریعا برمیگرده. مثلا یه دونه کندل از MA رد شده، این قله رو اینجا در نظر داشته باشید. مثلا اینو من بیارم بالاتر، ببینید اومده از MA رد شده ولی خیلی سریع با کندل بعدیش برگشته زیر MA و اون کار حمایتی مقاومتیشو MA به خوبی انجام داد. پس اینم یه حالت دیگه است که برای ما داخل بازار پیش میاد. ما کی میتونیم اینو معامله کنیم داخل کانال ها، داخل روند ها؟ این حالت رو چجوری معامله کنیم؟ یکی از بهترین حالت های نقطه ورود اینه که اون روندی که داریم رو نصفش رو 50% رو در نظر بگیریم. هر موقع MA با 50% اون روند هم پوشانی داشت، یعنی تقریبا رو اون 50% بود، احتمال این که به حالت نقطه زنی بیاد اون نقطه رو تاچ کنه و از همونجا خیلی سریع واکنش بده زیاد. این اتفاق زیاد میفته. 50% روند MA مون هم همونجا قرار گرفته باشه. حالا اگر برخورد اول باشه، باز دوباره اعتبارش خیلی میتونه بیشتر باشه. پولبک اول باشه. به عنوان مثال الان رو همینجا بخوام براتون بگم، از این قله تا اینجا رو ببینید، از این قله تا این دره ریزش داشته. 50%ش فکر کنید میشه مثلا اینجا و MA ما هم اینجاست. این اولین پولبکی که زده به اینجا رسیده، با اولین پولبک حرکت ریزشیش اتفاق افتاده. این همون چیزی که الان بهتون توضیح دادم. این قرارگیری MA خیلی مهمه. اما این حالت چهارم یه نکته دیگه هم داره، چون راجع به کانال ها صحبت میکنیم، کانال هایی که داریم. حالا بعضیا خط روند میکشن، بعضیا نمیکشن، اعتقادشون چیز دیگه، یه جور دیگه انجامش میدن. میخوام اون حالت هم بهتون بگم که چجوری بهترین استفاده رو از MA داخل روندها ببرید. اینجا حالت چهارم رو داخل یک کانال براتون ترسیم کردم و نکته‌ای که هست اینه، وقتی مثل اینجا یک روند نزولی داریم، کانال نزولی داریم، MA ما داخل سقف اهمیت داره. یعنی ما اینجا معاملات شورت رو دنبالش هستیم. ممکنه MA حرکت کنه وسط بیاد، ممکنه حرکت کنه کف کانال بیاد، ولی چون روند ما روند نزولیه، صبر میکنیم زمانی که همپوشانی با خط داینامیک ما، حمایت مقاومت داینامیک ما داره، اونجا شکارش میکنیم. داخل روند نزولی نمیایم معاملات لانگ بگیریم، میذاریم به سقف کانال برسه، اونجا معاملات شورت رو میگیریم اگر که همپوشانیه رو دیدیم. یعنی این داستان همپوشانیه اهمیت و قدرت MA رو میبره بالا. داخل کانال، داخل روند، مثل دقیقا حالت شماره 2 که بهتون گفتم، سقف و کف تریدینگ رنج، اینجا هم سقف و کف کانال. منتها پیشنهاد من اینه زمانی که روندمون نزولیه بیخیال لانگ میشیم و وقتی روندمون سودیه بیخیال شورت میشیم. داخل روند نزولی سقف‌ها رو میگیریم، داخل روند سعودی کف‌ها رو میگیریم با MA و بسیار کمک کننده است. یه وقتایی هست وقتی که کانال رو میبینیم MA ما وسطه، داخل سقف و کف نیست. اینجا بهترین حالت اینه که صبر کنیم توی سقف و کف باشه. اما اگر خواستیم معامله بگیریم
بهتر هم جهت همون کانال بگیریم، برخلافش نگیریم، اگر که خواستیم از تکنیک MA استفاده کنیم. و اما گزینه آخر که نوشتم اسنایپر، یعنی اون نقطه زنی اصلی است که میخوام بهتون بگم نکته داره و ترفنده بهتون کمک میکنه. بچه هر موقع یک کندل قوی بزرگ، کندل ماریبوزو دیدین، مثلا تو تایم فریم 4 ساعته و مووینگ اوریجش اومده چسبیده به همون کندل. چجوری؟ ما یک مووینگ اوریج داشتیم، این مووینگ اوریج MA با یک کندل قوی رد شده، شکسته شده. مووینگ اوریج اومده، مثلا میگم حرکت سعودیه، مووینگ اوریج اومده زیر کندل دقیقاً قرار گرفته، انگار این کندل سوار بر این مووینگ اوریج شده. هر موقع همچین چیزی دیدین، به عنوان مثال توی تایم فریم 4 ساعته، چطوری میتونید نقطه زنی کنید؟ یکی از راهاش اینه که برید تو تایم فریم پایینتر ببینید مووینگ اوریج کجاست. مثلا تایم فریم 4 ساعته این اتفاق افتاده، برید تو تایم فریم 1 ساعته 45 دقیقه مووینگ اوریجش رو پیدا کنید کجاست. قطعا جاش با اون فرق داره، نزدیک تره. اونجا میتونه نقطه ورود باشه، یک نقطه زنی باشه. اگر اینو به خوبی نتونستید تشخیص بدید، این نیاز به تجربه داره و باید تمرین کنید طبیعتا. یه نکته هست که بهتون کمک میکنه، این کندل ماریبوزو رو نصفش کنید، 50% کنید و ببینید توی تایم فریم 1 ساعته، اگر 4 ساعته دیدین، ببینید توی تایم فریم 1 ساعته آیا مووینگ اوریج همون حوالی هست یا نه. اگر همون حوالی بود، احتمال نقطه زنی زیاده، اونجا میتونه نقطه ورود شما باشه. نقطه زنی هم نکنید، نقطه ورود منطقی و خوبیه. ما نیاز به نقطه ورود با کیفیت داریم. حالا اگر تایم فریم دیگه بود چی کار باید بکنیم؟ مثلا تایم فریم 1 ساعته بود، تایم فریم 15 دقیقه بود، نسبت به همون تایم فریم که دارین یکی دو تا تایم فریم برین پایینتر. مثال اگر تایم فریم 1 ساعته بود، برین داخل 30 دقیقه 15 دقیقه ببینید. اگر 15 دقیقه بود، برید داخل تایم فریم 5 دقیقه ببینید. این خیلی بهتون کمک میکنه و میتونید نقطه ورودهای خیلی جذابی بگیرید. نکته آخر که دوباره میخوام تاکید کنم، بحث همپوشانی است داخل سقف و کف داینامیک و استاتیک، که MA رو اونجا اگر ببینیم خیلی خیلی قدرت بیشتری داره و میتونیم نتیجه خیلی بهتری بگیریم. بچه ها بریم روی چارت، هم لایو بازاری نگاه بندازیم، هم تو گذشته بهتون نشون بدم که MA چجوری برای ما کار میکرده و این حالتها رو بهتون نشون بدم. فقط یادتون نره که برای تنظیمات MA ما از MA 50 استفاده میکنیم، عدد 50. پایین تر بالاتر رو ما کاری نداریم، فقط روی 50 تنظیم کنید و تک مووینگ اوریج برای ما کافیه. الان تایم فریم 4 ساعته رو داریم میبینیم، روی چارت BNB هستیم و این خط سفید اینجا مووینگ اوریج ماست، MA 50 تنظیمات عدد 50 رو من برای ست کردم. لایو بازار جایی که هستیم الان نمیدونیم چه اتفاقی میفته. میخوام بهتون بگم که من اینجا با توجه به MA اگر بخوام تصمیم بگیرم چی کار میکنم، چیا رو مد نظر دارم. حرکت آخرش رو که اینجا ببینیم نکته داره. نکتهش چیه؟ که اینجا ما یه همپوشانی خیلی جذاب داشتیم، یعنی اگر زودتر پای چارت بودیم توی لایو بازار اینجا بودیم، اینجا همپوشانی خط داینامیک ما با MA وجود داشته. نکته جالب تر اینه که ما یه استاتیک، این مستطیل آبی PRZ هم داشتیم براش، یه کفی رو اینجا داشتیم که شکسته شده. اینجا روی کف حمایت داشته که به سمت بالا رفته، در واقع اون پولبکی بوده که خط داینامیک ما داشته. حالا من به اون داستان حمایت اینجا اصلا کار ندارم. بس اینه که MA ما کجا قرار گرفته. اینجا کندل ها اومدن زیر MA و همپوشانی MA با داینامیک رو داریم. اینجا وقتی این حرکت رو ما دیدیم، احتمال این که این کف شکسته بشه، حالا با توجه به اینکه مشخصه کف خیلی جالب و قوی هم نبوده و روند نزولی، روند کلی،
احتمال اینکه شکستش رو ببینیم بیشتر بوده و اون پول بک به MA به اون داینامیکه میتونست نقطه ورود خیلی جذابی باشه. ما اینو از دست دادیم. حالا الان چی کار میکنیم؟ بهتون گفتم اگر یک تریدینگ رنج شکسته شد، یه باکسی شکسته شد، حرکت اسپایک، حرکت قوی دیدیم، چی کار میکنیم؟ اولین برگشتش الان MA ما اینجاست. من چی کار میکنم؟ من اینجا دنبال نقطه ورود میگردم. اگر بخوام براتون پوزیشن ست کنم، اینو ببینید دقیقاً جایی که MA ما هست اینجا من نقطه ورود میذارم. اینجا دو تا اتفاق میتونه بیفته. یک، کندل ها با قدرت خودشونو به MA برسونن و MA زیاد تکون نخوره. دو، کندل ها اینقدر اینجا بازی کنن که MA خودشو برسونه. یعنی به جایی که نقطه ورود اینجا باشه، MA حرکت کنه بیاد پایین، نقطه ورود ما اینجا بشه. این اون حالتی که بهتون گفتم. پس تو لایو بازار دارم بهتون نشون میدم که الان با این شرایط من فقط بخوام MA رو نگاه کنم چه کاری انجام میدم. اینکه استاپش رو کجا میذارم و بهترین استاپ چیه، توی این دوره بچه‌ها کاری که دارم انجام میدم، چند جلسه در مورد نقطه ورود حرف میزنیم، چند جلسه راجبه استاپ گذاشتن و چند جلسه راجبه تارگتمون، نقطه خروجمون حرف میزنیم. یعنی اینا رو خیالتون راحت تو جلسات مربوط به خودش، ویدیوهای مربوط به خودش بهتون توضیح میدم حتما. اصلا جای نگرانی نداره. پس اینجا نقطه ورودم رو اینجوری ست میکنم. حالا شما تو استراتژی خودتون ممکنه 3-4 تا آیتم داشته باشید که همینجا بهتون نقطه ورود بده، بهتون تاییدیه ورود بده برای معامله مثلا شورت، که همین چیزیه که من دارم میبینم. ممکنه 3-4 تا آپشن داشته باشید و این تکنیک بیاد تکمیلش کنه، بیاد بهتون کمک کنه. این چیزیه که من میخوام این تکنیک رو یاد بگیرید و ببرید داخل استراتژیتون و استراتژیتون رو قوی تر کنید، استراتژیتون رو بهبود ببخشید. این چیزیه که به درد شما میخوره، بهتون کمک میکنه. من این 16 تا تکنیک رو همشو یه دفعه که یاد نگرفتم یا به تسلط نرسیدم که باید چی کار کنم. اینا رو دونه دونه تو استراتژی استفاده میکردم. بعضی موقع استراتژی های متفاوت. اینقدر کار شد تا به یک استراتژی مشخص رسید و از این 16 تا تکنیک هر کدومش رو یک جای خاصی استفاده میکنم. بعضی هاشون رو خیلی بیشتر، مثلا از 10 تا معامله 8 تا معامله استفاده میکنم. بعضی ها هم از 10 تا معامله یه دونه استفاده میکنم. شرایط ها مختلفه. این چیزیه که ما میخوایم دستمون پر باشه، آپشنای مختلف دستمون باشه، آیتمای مختلف دستمون باشه که از این تکنیک ها به بهترین شکل ممکن استفاده کنیم. پس داخل اینجا هم پوشانی با داینامیک و استاتیک رو دیدیم، هم شکست تریدینگ رنج رو دیدیم تو همین یه دونه مثال، هم تو لایو بازار هستیم، هم اون گپی که میبینید، این فاصله، اون گپ بین مووینگ اوریج و کندل رو داریم که الان ما لایو اینجا هستیم. این گپ هم هست. من چیکار کنم؟ کجا باید ورود کنم؟ چطوری ازش استفاده کنم؟ این همون چیزی بود که من میخواستم و خیلی جالبه که الان توی لایو بازار و تایم فریم 4 ساعت ما اینو دیدیم. یکم برم عقب‌تر ببینم نکته خاصی به چشمم میخوره بهتون توضیح بدم. اینجا مثال شماره 1، حالت شماره 1 بود که بهتون گفتم اینو ترید نمی کنیم. اینو براتون پیدا کردم. روی چارت کاردانو هستیم، روی چارت آدا تایم فریم 4 ساعته. اینجا یک تریدینگ رنجی رو داریم میبینیم. مووینگ اوریج تو دل تریدینگ رنجه. میبینید اومده تو دلش. وقتی تو دلشه من معامله نمی کنم، با MA معامله نمی کنم. استراتژی های دیگه ممکنه بهم نقطه ورود بده، ولی اگر با MA دارم کار میکنم، میخوام نقطه ورود بگیرم، اینجا ازش استفاده نمی کنم. شاید با خودتون بگید خب این تایم فریم 4 ساعت است. مثلا تو تایم فریم 1 ساعت 15 دقیقه 5 دقیقه من اینو مثلا سقف کوتاه‌تر پایین‌تر میبینم و این داره کار مثلا حمایت مقاومتی برام انجام میده. اینجوری درسته، ولی باید بری تو اون تایم فریم قشنگ چک کنی.
ببینی آیا ارزشش رو داره یا نه. چون ما وقتی مولتی تایم فریم نگاه میکنیم، خود تو دل تایم فریم 4 ساعته، کندل 4 ساعته، کلی ما بیس داریم، کلی میتونیم روندهای متفاوت ببینیم تو تایم فریم 4 ساعته با 1 ساعت 15 دقیقه 5 دقیقه متفاوت ببینیم. اسکلپرها دوباره داستانشون متفاوته. این کار رو میتونیم بکنیم. ولی وقتی من مثال دارم میزنم، الان دارم تایم فریم 4 ساعته رو کار میکنم، تو این چارت دارم اینجا رو دارم میبینم، مووینگ اوریج MA من وسطه، خب باش کاری نمیکنم مگر اینکه بخوام برم تو تایم فریم کوچیک‌تر، بخوام برم تو تایم فریم 15 دقیقه، بخوام برم تو تایم فریم 5 دقیقه باش کار کنم. اینجا یه مثال براتون آوردم تو حالت کانال. یه کانال سعودی داریم و میبینی که کف کانال مووینگ اوریج قرار گرفته، چیزی که ما دوست داریم، یعنی مووینگ اوریج با کف کانالمون همپوشانی داره. اینجا با خیال راحت وارد معاملات لانگمون میشیم، هم جهت روند هستیم، هم جهت کانال هستیم، همپوشانی با کانال رو داریم. مثلا اینجا خیلی همپوشانیش قشنگه نسبت به اینجا که تقریبا وسط خیلی بهتره. این بد نیست، این بد نیست. حالا چیزای دیگر هم ما بررسی میکنیم، فقط یه آپشن رو نداریم. ولی اینم اون مثالشه که یعنی داخل کانال ما میتونیم ازش استفاده کنیم. چه زمانی بیخیالش میشیم؟ اینجا خب کانالمون شکسته شده، اینجا دیگه ببین کندل ها اومدن زیر MA، اینجا بالاتر دارن میرن و MA افتاده زیر کندل ها، داره حمایتشو میکنه میره بالا. اینجا برعکس شده، MA رفته بالای سر کندل ها، دیگه اون رونده تغییر کرد. یعنی تغییر روندم کاملا میتونیم متوجه بشیم، یعنی با MA خیلی قشنگ میتونیم اینو متوجه بشیم که روندش تغییر کرده. تک تایم فریم مخصوصا اگر کار کنیم، مثلا الان تایم فریم 15 دقیقه هستیم، با همین میتونیم تغییر روند رو به راحتی ببینیم و این چیزی که خیلی استفاده میکنن برای اینکه بتونن روند رو تشخیص بدن و با روند همراه بشن. و اینجا دوباره اون مثالی که بهتون گفتم، اولین برگشت رو میتونیم ببینیم. بچه ببین اینجا اومده زیر مووینگ اوریج برای ما قرار گرفته، میبینید اینجا جاییه که زیر مووینگ اوریج قشنگ تثبیت داده و اولین حرکتی که برگشته به سمت مووینگ اوریج نقطه ورود میتونسته باشه. اینجا رو میبینید چه محدوده مهمی به ما داده و بعدش هم از اینجا این ریزش شدید رو داشته. خیلی جالب. اینو من اصلا زمانی که داشتم براتون این چارت آماده میکردم اصلا حواسم بهش نبود، همین الان دیدم. اینم یه مثال دیگه جز اون حالتایی که بهتون گفتم، خیلی بهتون کمک میکنه و بسیار بسیار کاربردیه. امیدوارم که از این جلسه نهایت استفاده رو ببرید. این اولین تکنیکی بود که بهتون آموزش دادم برای نقطه ورود و خیلی ساده است، خیلی پرطرفدار، خیلی‌ها با همین دارن پول در میارن، خیلی‌ها دارن باش کار میکنن، خود من دارم باش کار میکنم که بهتون آموزش دادم و مطمئنم که خیلی میتونه بهتون کمک کنه اگر به درستی ببرید داخل استراتژیتون. من یک جمع‌بندی کوتاه براتون انجام بدم. یادتون نره که یک حالت داشتیم که مووینگ اوریج تو دل تریدینگ رنج میافتاد، اونو ترید نمی‌کردیم. وقتی تریدینگ رنج داشتیم، اگر مووینگ اوریج ما MA ما بالا و پایین یعنی سقف و کف بود، اونجا میتونستیم معامله کنیم. زمانی که تریدینگ رنج شکسته میشد، اولین پولبکی که میزد به سمت مووینگ اوریج، به شرطی که با حرکت اسپایک با حرکت قوی شکسته باشه و یک کندل خوب شکسته باشه، اون به ما موقعیت معامله میداد، برای نقطه ورود خیلی خوب بود. و اون حرکت اسنایپر که بهتون گفتم، کندل مثلا 4 ساعته اگر دیدیم و مووینگ اوریج ما افتاده بود زیر، مثلا لانگ بود، کندل سعودی بود، افتاده بود زیرش، قشنگار کندل ما سوار رو اون، میتونیم نقطه ورود خیلی خوبی پیدا کنیم. یا 50% میکنیم کندلو، یا میریم تو تایم فریم پایین ترش مووینگ اوریجش رو پیدا میکنیم، اونجا علامت میزنیم برای نقطه ورودمون. اینا نکته‌های خیلی مهم بود. و همپوشانی با حمایت مقاومت داینامیک و استاتیک. سقف و کف‌های ما داخل کانال، سقف و کف‌های تریدینگ رنج، این بسیار بسیار اهمیت داره برای ما
و به شما کمک میکنه نقطه ورود خیلی با کیفیت تری بتونید پیدا کنید. این نکته رو فکر میکنم لازم دوباره بهتون بگم که کانال تلگرام من کاملا رایگانه، سیگنال رایگان و لینکش هم داخل بایو هست. پیج اینستا رو حتما فالو کنید، اونجا اطلاعات بیشتر براتون میذارم. دوره جدیدی باشه، قرار باشه کار خاصی انجام بدیم، اطلاعات بروز یعنی آپدیت اتفاقاتی که میفته رو من داخل استوریا سعی میکنم براتون بذارم. پیج اینستا رو گفتم حتما داشته باشید، بچه‌ای که ندارن و فقط یوتیوب رو دارن اونجا هم بسیار بسیار کاربردی. من سعی میکنم مطالب مفید براتون بذارم و به قول معروف وقتمون رو هدر ندیم، یه قدم رو به جلو بریم تو مسیر معامله‌گری. موفقیت داخل این بازار نیاز به زمان داره. مرسی که منو حمایت میکنید و چنل رو سابسکرایب کردید. لایک، کامنت فراموش نشه. دوست دارم در مورد این جلسه نظر بدید و برای بعضی ممکنه تکراری باشه، اینو کار کرده باشن و برای خیلی هم ممکنه جدید باشه. امیدوارم که حتی یک کلمه، یک نکته کوچیک از این ویدیو تونسته باشید یاد بگیرید و بهتون کمک کرده باشه. ممنونم از حمایتاتون. منتظر ویدیوی بعدی باشید. این دوره بی‌نظیره. دوره EST رو حتما تا انتها ببینید.